بدی که بابام در حقم کرده شاید هیچ وقت درک نکنی. شایدم جوری که من فکر میکردم تو و خانوادت مثل همین تو هم فکر کنی من و بابام مثل همیم. گفتی میری کلانتری، منم باهات میام. درسته. من اجبارت نمی کنم که تصمیم تو عوض کنی. شاید توی زندگیت اولین بار یه تصمیم درست گرفتی. تو اینجا بخواب، منم یه جای دیگه میخوابم.